سلام به هنردوستای عزیز. انسی هستم و شعار من با من بپا. امیدوارم همگی خوب و خوش و سلامت باشید و منتظر و مشتاق. این روزها از اون روزی که بافتن رو شروع کردم یه انگیزه قوی تری در من ایجاد شد، یه هیجان بیشتری، اصلا زائد الوصف و نمیتونم توصیف کنم. من فکر میکنم شما هم خیلی حالتون بهتر شده از روزهای اول. داشتید زیربنای یک کار زیبا رو میچیدید و خیلی براتون شاید سخت بود اون مراحل رو طی کردن. برای من هم تا بخوام به اینجا برسم یه مقدار سختی ها داشت، اما الان از زیبایی هاش در عوض لذت میبرید. شما هر رجی رو که میبافید بعد از زدن پود ضخیم و پود ظریف برمیگردید پشت دارتون رو نگاه میکنید و از اون کار زیبایی که ارائه دادید با 4 تا نخ و چله‌کشی های ساده‌ای که روی دار انجام دادید، با اینها ببینید چه زیبایی هایی آفریدید. پس معطل نمی کنیم و میریم پشت کارمون. خوشگار داشته باشید و ادامه بدید. مرسی از شما. فقط یه مطلبی یادم اومد و دلم نمیخواد همینطور ناتمام بذاریم. لطفاً منو یاری کنید، کانالتون رو یاری کنید و به اشتراک بذارید، دست به دست بشه و همه دوستداران این هنر همدیگر رو پیدا کنن اینجا و به اشتراک بذارید. نظراتتون رو به من بگید. از این دست ویدیوها خوشتون میاد؟ دوست دارید به چه صورت اجرا بشه؟ اگه در توانم باشه حتما به نظراتتون اهمیت میدم. میدونید که من مشتاقم که نظراتتون رو بشنوم. ممنونم از شما. بزنیم بریم. امیدوارم جلسه قبل 2 ردیفی که شروع کرده بودم تا یه جاهایش رو با هم بافتیم شما تموم کرده باشید و پود ضخیم و ظریفش رو هم انجام داده باشید. الان میخوام 2 تا مسئله به طور عملی نشون بدم. یکی مسئله پیشکشی هستش. بعد از اینکه هر رج رو بافتین، حالا فعلا ما 2 تا رج رو بافتیم، ولی باید بعد از هر رج شما انگشت شستتون و سبابتون رو باید به کار بگیرید. بذارید به این شکل 2 طرف این خامه ها یا همین گره هایی رو که زدید رو بکشید، گره ها رو به سمت خودتون. این باعث میشه که گره ها سر جای خودشون محکم بشن و از پشت هم نگاه کنید، پشتش هم دیگه چیز اضافه‌ای نداره، قلمبه نمیشه سر جای خودش. این از این. و یک کار دیگه هم اینه که قیچی کنید بعد از هر رج. حالا ما از 2مین رج شروع میکنیم. قرار شد که ما طوری ببافیم که خیلی دوریز نداشته باشیم. دستمون رو، اون قیچی رو میذاریم ابتدای کار و اون قسمتی که دقت کنید که اون قسمتی که کمترین ارتفاع رو داره و مورد نظر ما هست، اون رو ملاک کارمون قرار میدیم و شروع میکنیم به قیچی زدن. اگر شما میتونید با این قسمت هم بهش کمک بدید. یا اینکه مسلط اگه هستید شبیه آرایش کردن مو هستش. خط صافی رو بگیرید و قیچی کنید. این باعث میشه شما وقتی که نقشتون رو شروع کردید به بافت کارتون نشون داده بشه. البته خیلی‌ها ترجیح میدن اصلا قیچی نزنن و بعد از کار بدن به مراکزی که پرداخت میکنن، اما چون این کارمون کوچیکه برای همین خیلی از مراکز این کارهای کوچیک رو قبول نمیکنن. تلاش کنید که خودتون در این کار
مهارت پیدا کنید. ما 2 ردیف رو بافتیم. بریم سر 3مین ردیف. البته قبل از بافت این کاری که باید انجام بدیم، کنارمون رو همون جفت تارهای خودمون رو برداریم و بزنیم کنار شیرازه رو و فراموش نکنیم 2 تا برای این نقشمون 2 تا داشتیم. اینا بریم اون پشت. اگر با این نقشه که من دارم همراه هستید و دارم میبافمش، از ردیف 3 الان هستیم. ما ردیف 3 ما الان به 4 تا رنگ سبز کم رنگ، سبز پررنگ، زرد متمایل به نارنجی و قرمز نیاز داریم. من اینو برای شما به این شکل میذارم، چنانچه هنوز نقشه رو تهیه نکردید در رده 3 اینو ببینید و برای خودتون ثبت کنید که ببافید. البته من الان دوباره برای شما تکرار میکنم که به چه شکل بشه. اولین گره رد 3 ما از سبز کمرنگ شروع میشه. اولین تار رو پر میداریم و گرهمون رو میزنیم. وقتی دارین قطع میکنید دقت کنید که این پرزهایی که از قبل کوتاه کردید، این پرزهای جدید خیلی گرهی که میزنید، قطعی که دارید انجام میدید، یه ملاکی دستتون میده که خیلی از اون بلندتر نزنید، کوتاهتر از اون که اصلا نزنید، ولی خیلی بلندتر از اون نزنید که دور ریز داشته باشید. برای 2مین گره و 3مین گره هر دو از این نخ سبز 2میه که برای من پررنگ تره. گره 2 و 3 رو میزنیم. الانه که کدبندی به کارتون میاد. دیگه نمیشینین فکر کنید که 5می کدومه، 4می کدومه. کاملا بین خطوط 5 تا ما خطمون رو زدیم. خب 2می و 3می با این رنگ نخ سبز و بعد رنگ زرد متمایل به نارنجی برای 4مین گره. نقشه سنتی به این شکل خونده میشه. البته در بسیاری از مناطق وقتی که به صورت جمعی روی قالی‌های خیلی بزرگ دارن کار میکنن، یکی مسئول خوندن نقشه است و با آوازهای خیلی زیبا رنگ‌ها رو به هم میگن در جاهای مختلف، چون اغلب نقشه ها متقارن هست، یعنی اینکه آنچه که این سمت داری سمت بعد هم داری، یکی از اول شروع میکنه یکی از آخر و اون وسطی هم میدونه داره چیکار میکنه، یعنی طوری نقشه رو میخونه که همه شروع کنن به باز زدن و این کار سریعتر بالا میاد و همین که خسته کننده نمیشه. گره 5 و 6 و 7 3 تا گره باید بزنیم با رنگ سبز پررنگ. بعد از این 3 تای سبزی که زدیم، گره بعدی با رنگ قرمز. برای اینکه سرعت عملتون بالا بره در مراحل بعدی نگاه کنید به نقشه. 3 تا سبز داره و بینشون یه دونه از یه رنگ دیگه، 2 تاشون قرمز، 2 تاشون هم زرد. میتونید شما 3 تا سبزها رو ببافید، بعد یه دونه ها رو بعدم برید ببافید. الان ما چون در حال آموزش هستیم دونه دونه این کار رو انجام میدیم، ولی بعداً که مهارت کسب کردید شما این کار رو انجام بدید.
وگرنه هی نخ رو بخوای عوض کنی و بذاری پایین و ببری بالا، سرعتت میاد پایین و دیرتر بالا میاد. این برای وقتی هستش که شما مهارت کافی کسب کرده باشید. الان ما یه دونه قرمز رو زدیم، باید سبز بزنیم. گفتیم بعد از هر رنگ، تک رنگ‌های تک دونه‌ای، تک گره‌ای، 3 تا رنگ سبز آخری متفاوته. نوبت تک دونه رنگ زرد هست. بعد از 3 تا رنگ سبز. دوباره 3 تا رنگ سبز. رنگ قرمز، 2 تا رنگ قرمز، 2 تا قرمز، 3 تا سبز. این دفعه نوبت زرده. بعد 3 تا سبز، بعدش دومین زرد. هر چند وقت در میون به نقشه نگاهی بندازید. الان ما شماره 20 هستیم. برای اطمینان همیشه چند تا در میان به یه نقشه نگاهی هم بندازید. الان زرد ما دونش روی شماره 20. یک کار دیگه هم وقتی نخاتون زیاد نیست این کار خوبه، میتونید لحظه‌ای که گره رو زدید نختون رو نبرید که هی بذار رو بردارش کنید. برای راحتی اون دم دستتون باشه و بعد زمانی که نیاز دارید بردارید. 1 2 و 3. نوبت رنگ قرمز رسید. حواسم نبود خودم بریدم. اگر احیانا احساس میکنید من دارم تند میزنم، شما میتونید از طریق اون قسمت چرخ دنده یا ستینگش سرعتش رو کم کنید که براتون آرومتر باشه، فیلمش آرومتر بره.
نوبت رنگ تک رنگ زرد رسیده. الان من بدون اینکه به نقشم نگاه کنم میتونم بگم 10 20 30 باید رنگ 32 من زرد باشه. دقیقا رنگ 32 من تو نقشه زرده. سومی. نوبت دومین زرد میرسه. اونهایی که طبع شاعریشون قویه از همین کارهای کوچیک هم میتونن برای فان خودشون شعر درست کنن. من متاسفانه در این قسمت ذوق و سلیقه‌ای ندارم. سه. نوبت رنگ قرمز رسیده. شماره 40 در نقشمون باید قرمز باشه که هست. شما مطمئناً به کار خودتون مسلط ترین، چون من الان هم دارم فیلم میگیرم از این کار و برای اینکه بیشترین و واضح ترین تصویر رو به شما بدم خودم یه مقداری در سختی، حالا هر حالتی که شما اسمش رو میذارید هستم، ولی و بافتی که میزنم از حد معمول آروم تره. برای همینه که تلاش میکنم تصویر بهتری داشته باشیم. و یه نکته رو بگم که شما حتما زمانی که دارید میبافید از طریق گوشتون به پادکست هایی که علاقه‌مند هستید گوش بدید، رمان هایی که دوست دارید، پادکست های آموزشی، آموزش زبان، هر زبانی که علاقه‌مندید، روانشناسی، چون حیفه که از وقتتون بیشترین استفاده رو نکنید. یا یه موسیقی آرامی بذارید، موسیقی های هیجانی هم میتونید بذارید، فرق نمیکنه، موسیقی مورد علاقتون. دیگه بیشتر از نصف رو الان بافت زدیم. نوبت رنگ قرمز میرسه این بار و شماره 56 باید باشه. بله دیگه آخراشه. و سومی. قرمز دوم رو میزنیم.
دوباره سبز. این بار نوبت زرده. شماره 64. آخرین گره ها رو میزنیم. سه. در این رج ما آخرین زردمون رو میزنیم 68 و در نهایت 2 تا سبز اینجا میخوره، سبز پررنگ و 1 سبز کمرنگ، یعنی 69 و 70 سبز پررنگ و 71 سبز کمرنگ. و تمام. الان 1 رج بافته شد. الان میتونید حتی این زمان هم یه مقدار بکشید، داره دیگه زیبایی های خودش رو یواش یواش نشون میده. خب بعد از اینکه گره ها رو زدیم یه دور با دفه اینا رو سر جای خودشون یه مقدار می نشونیم. دفه رو طوری بزنید که مراقب باشید تارهاتون پاره نشه، از بین چله ها رد بشه. خب بستش نوبت پود ضخیممون رسید. سیخ پود کشی. هرچی که بالاتر میایین شما مسیر پود ضخیم براتون واضح تر میشه. الان خیلی راحت تر نشون داده میشه. گفتیم که ابتدای کار طوری میذاریم که هم از اون قسمت کناره باید رد بشه، همین که با آرامش رد کنین که کشیده نشه، این قسمت جمع نشه کارتون. کاملا راه باز هست. با دفعه روشو میکوبیم. نوبت پود ظریفمونه. خیلی آروم
اوایل ممکنه که شما به علت اینکه با دفعه زدن با روشش خیلی آشنا نیستید، برای اینکه دارید تلاش میکنید به بهترین شکل هم دفعه بزنید، یاد بگیرید، یه مقدار مچ دستتون و یا بازوهاتون مثل اولین بارهایی که ورزش میکنید و ازش کار میکشید ممکنه که کمی منقبض بشه و نگرانی نداره. مراقب خودتون باشید، اما فشار نیارید، استراحت بدید. خب سومین رج هم بافته شد. با انگشت شست و سبابه پیشکشی رو انجام میدیم. اسم این کار بود پیشکشی. میاریم جلو و بعد با قیچی اینا رو کنار میزنیم که یه وقت بریده نشن. با قیچی پرزهای اضافه رو میچینیمشون. حالا ما فعلا برنامه برای این پرزها نداریم، ولی در مناطقی که فرش‌های بزرگ دائم در حال بافته، اونها حتی این پرزهایی که حاصل بریدنه، فکر میکنم بهش سرکش میگن، اینها رو کنار میذارن توی کیسه‌ای جمع میکنن و به عنوان تشک یا زیرپایی هر چیزی تو کیسه میریزن و اینا رو ازش بعداً استفاده میکنن. به هر حال پشمه و گرما داره. این از رج سوم. میایم 2 تار زیر رو برمیداریم و کنارمون رو دوباره میزنیم. دقت کنید این کنارها که مشکل در بیاد دیگه، خودتون از منم هنرمندتری. بریم که رج سوممون رو هم که زدیم، رج چهارم. رج چهارم به روایت نقشه ما این رجه. در واقع این گلبوته هایی که شما میبینید، ما یه دونه اینجا زرد زدیم، بعد قرمز زرد زد. حالا درست روی همون یه دونه 3 تا زرده، روی یه دونه 3 تا قرمزه. یکی تبدیل به 3 تا میشه، خود به خود از اون سبزها کم میشه. سبزهایی که 3 تا زدیم میشه یه دونه وسطش. اولین گره رو مثل همون با رنگ سبز کم رنگ میزنیم. دومین طبق نقشه یه دونه سبز پررنگ. دومین گره سبز پررنگ. 3 و 4 و 5 رنگ زرد. نارنجی هم بگیرید خوشگل میشه. سه و 4 و 5.
بریم بذاریم بمونه. دوباره رنگ سبز یه دونه شیشمین گره. اینجا یه راهنمایی هم هست برامون دیگه لازم نیست هی گره ها رو بخوای بشماری. الان شما میدونید که این رنگ قرمزی که تک دونه هست زیرا، این یه دونه ها وسط قرار میگیره و دو تا این طرف اون طرفش بافته میشه. قرمز. من یه مقدار زیادی آستیگمات چشمم بالاه و گاهی اوقات بعضی خونه ها رو جا میندازم و مجبور میشم دوباره یه نگاهی بندازم. اینم 3 تا. دوباره یه دونه سبز برای شماره 10. نوبت 3 تای بعدی که قرمز هست میرسه. به همین شیوه من تا پایان میبافم و دوباره آخرش رسیدم بهتون میگم چجوری شده. این قسمت آخر نقشه‌رم به شما بگم که یه گل زرد رو، بوتای زرد رو زدیم، سومی آخرین 3 تایی رسیده نقشه. برای کسایی که هنوز موفق نشدن نقشه رو تهیه کنن من دارم میخونم، وگرنه دوستانی که نقشه رو تهیه کردن الان دیگه شما میتونید سری به اینستاگرام بزنید، آدرسی که گذاشتم لینک روی لینکش، و نقشه رو به طور واضح هم میتونید ازش یه عکس بگیرید برای خودتون کپی کنید، یا اینکه مثل من روی این کاغذهای شطرنجی پیاده کنید. یه جور تفریح میتونه باشه، عجله‌ای که در کار نیست. بعد از زرد، آخرین زردی که تموم شد، شماره 70 با رنگ سبز تیره و شماره 71 با سبز روشن. سبز آخرین گرهمون در واقع میشه سبز روشن. 70 و 71. این رج هم تموم شد. یه دور دفعه میزنیم سر جاش بخوابه، پیشکش انجام میدیم. این مرحله پیشکشی رو حتی توصیه میکنم بعد از اینکه شما اون پود ظریف و ضخیم رو زدید، بعد از اون هم یه دور انجام بدید. بعد از اینکه تموم شد نوبت پود ضخیممونه. همیشه یه بار بالا ببرید و متوجه کارتون باشید. از این سمت که دارید میبرید میذارید در سوراخ که در انتهای سیخ پودکشی هست و آروم میکشید. نوبت پود ظریفه. یکی در میون پود ظریف و ضخیم رو با شما اینجا میزنم که یادآوری بشه. از بین این 2 تا تار زیر و رو رد میکنیم. از جهت اینکه این
کاری که الان میخوام انجام بدم یه قلقی داره، میخواستم بهتون بگم. طولانی میشه ویدیومون، این میذاریم برای جلسه بعد. لطفاً این با دقت نگاه کنید. هر زمان هر لحظه ممکنه که یک نکته پیش بیاد و من اونو بخوام توضیح بدم. اینطور نیست که بگم همه صحبت ها اول ویدیو هستش یا آخر یا وسطش. نمیدونم، شرایطی پیش میاد که پیش بینی نشده هستش و من مجبورم صحبت کنم. الانم میذاریم بقیهشو برای جلسه بعد. شب و روزتون خوش.